چیه فکر کرد فقط من کار گیم بلدم؟ کول خوندید. از این چیزا هم میسازم من. آقا اینا امروز سر حالش کنیم، زندهش کنیم، سوارشیم. بذارید یه چیزی نشونتون بدم. اینم اون برقی است که ساختم. گوهو در بیارم. هوای تازه. چه خبر؟ خوبید؟ جریان امروز از این قراره. یه چیزی بذارین اول نشونتون بدم. این عروسک که میبینید کار دست منه. اینو من یه سال و نیم پیش قبل کرونا ساختم. قرار بود تعداد زیاد ازش بسازیم برای کار سافاری. توریستا رو اینجا میبرن تو کوه میگردونن. برای کار سافاری قرار بود ازش بسازیم. کرونا زد بهمون نشد بسازیمش. یعنی ساختیم نشد تولید زیاد کنیم ازش. چیه فکر کرد فقط من کار گیم بلدم؟ کول خوندید. از این چیزا هم میسازم من. آقا اینا امروز سر حالش کنیم، زندهش کنیم، سوارشیم. اول همه یه مقدار آچار نیاز داریم. بذارید یه چیزی نشونتون بدم. اینم اون برقی است که ساختم. این صندوق عقبشه. اینم موتور و وسطشه. این برقی بود یه نفره ولی ما تا 3 نفرم سوارش میشدیم. خیلی از این چیزا من ساختم زیاد. اگه اون موقع از مراحل ساخت اینا من کلیپ میگرفتم ولی نه به فارسی و میذاشتم روی یوتیوب، خیلی شاید داستانم فرق میکرد تا الان. هر حال بریم ادامه کار. من الان باید این میل فرمون که اینجا شکسته رو باز کنم، ببرم یه جا جوشش بدم، باتریشو در بیارم، موتورش یه نگاه بندازم و امروز میخوام روشنش کنم سوارش شیم. الو مرشد. جانم. میگم بیا یه سر با هم دیگه بریم صنایع و بیایم. حاضرم آقا بریم. لیتس گو. بزن بریم. بیا پایین بریم. بیا منتظرتم. خدا بنده خدا چه گناهی کرده رفیق من شده نمیدونم. مرشد داداش خیلی مخلصی. از اینکه با من رفیقی چه حسی داری؟ خواب بود. برو بریم. اینجا چرا وای میسی؟ هوای مفته ها؟ مفت باشه کوفته، مفت باشه هوا باشه. آره میشه؟ وایسا خنک شم. این آبه، من فکرم باده. آب چرا آب؟ آقامش سو. خوب شد نگرفتم به خودم. برو بریم مرشد. مرسی کاردش. بای بای.
بریم ببندیم. از اونجایی که سویچش گم شده باید از توانایی‌های مهارت‌های سرقت خودم استفاده کنم. اوه سلام کنید. آقا دمتون گرم، مرسی از اینکه ویدیو رو دیدید. این فعلا روشن شد، یه سری خورده کاری داره، اینا رو هم فردا داخلشو بیاریم و دیگه بندازیمش تو دشت کمر، کوه و صحرا. آتش چیزی هست ممنوع؟ فعلا آره، فعلا این پشت داره میسوزه، فعلا ممنوع جنگل رفتم، ولی میریم تو چند وقت آینده، چند روز آینده تموم میشه، میریم میتره کنیم، یه عالم ویدیو، یه عالم کار خفن داریم. میبوسمتون، مرسی از اینکه ویدیو رو دیدید. فعلا بابای. خداحافظ.